اگه ما رمضان غیر خدا تو دلمون نباشه، همش خدا، نماز شب خدا، نماز جماعت خدا، پا منبر میشینم خدا، درس میکنم خدا، روزه میگیرم خدا، اصلا به هیچ کسی توجه ندارم. اینکه میگه اللهم اجعل فی صیام الصائمین، یعنی روزه من روزه چی قرار بده؟ خاصه بومی. خیلی عالیه. اگه آدم غیر خدا ماه رمضان غیر خدا رو بیرون کنه از دلش، از حالا بیرونشون کنین ها، یه چیزی بدین مستاجرها، همه تو دلتون اتاق، اینجا اتاق خالی ما نداریم. ملائکه شب احیا میان، اما هر چی میان نگاه کنن فرودگاه مهرآباد طیاره میخواد بشینه جانش با دور تهران بگرده تا جای اجازه فرود بدن. ملائکه میان شب احیا، اما دلای ما چون هر گوشش یه گوشه زن، یه گوشه بچه هستی که ملک باغ رامسره، باغ نمیدونم کراردشته، مگه ملائکه میان؟ دل خالی اگه باشه تنها داره ملائکه تو بر رو